خب دوستان سلام، با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. تو این ویدیو پسوند اسمساز ایش رو داریم. قبل از اینکه بریم سراغ درسمون، میخواستم خیلی ازتون تشکر کنم بابت اینکه عضو کانال میشید و با کامنتاتون منو حمایت میکنید. از طرف دیگه ممنون بابت لایک هایی که انجام میدین. لطفا هر اشکالی داشتید راجع به ویدیو بپرسید، من در اسرع وقت بهتون جواب میدم. خب دوستان بریم سراغ درسمون. قلم و کاغذتون رو حاضر بکنید، یادداشت بکنید. خیلی درس آسونی هستش. فرمولمون اینه: فعل امر رو داریم به اضافه پسوند چهارگانه ایش. یعنی این پسوند به صورت ایش، اش، اوش و اش ظاهر میشه بنا به همون جدول هماهنگی که در هماهنگی صدا که در زبان ترکی هستش باش آشنایی دارین. تو همون ویدیوهای اولم توضیح دادم، دوستانی که تازه وارد کانال شدن وارد اون ویدیوها بشن و استفاده بکنن. خب همونطور که انجام میدیم هم توضیح میدم. از فعل امر گیت که از فعل گیت مک هستش چیز میکنیم، به اضافه یه پسوند ایش میکنیم، میشه گیدیش. زمانی که پسوند با صدای ای به حرف ت نزدیک میشه، یک حالت نرم شدن و یا روان شدن تلفظ صورت میگیره و صدای ت به د تبدیل میشه. گیدیش میشه رفتن. مثلا گیدیشی چوک هوزونلویدو. گیدیشی چوک هوزونلویدو یعنی چی؟ یعنی رفتنش خیلی غم انگیز بود. اینجا رفتن به عنوان فعل نیست، به عنوان اسم هستش. دن از فعل دنمک به معنای بازگشتن به اضافه پسوند اوش میشه. نگاه کنید هماهنگی صدا رو میبینید، اگر صدای ای رو داشتیم اینجا پسوند ایش میگیره، اگر صدای او رو داشتیم پسوند اوش میگیره. میشه دنوش یعنی بازگشت، برگشتن. حتی به چیز هم، به اینکه یه نفر بعد از اینکه شما تماس گرفتید و اون باهاتون صحبت نکرد جوابتون رو با یک تماس دیگه بده، اون هم دنوش حساب میشه، یعنی بازگشت داشته باشه به سوی شما، به اون هم میگن دنوش. مثال میزنم: نه زمان دنوش یافا جاکسن، یعنی کی برمیگردی. یه معنی دیگه هم این جمله میده: کی به من زنگ میزنی. یعنی من به تو زنگ زدم، حالا تو کی قرار به من زنگ بزنی؟ مثلا نتونستی جواب بدی، کی جواب منو میدی؟ به این معنی هم هستش. گیدیش دونوش به معنای رفت و برگشت بلیت هم استفاده میشه. مثلا فقط بلیت رفت اگر باشه میشه چی؟ گیدیش بلیت. اگه فقط برگشت باشه میشه دونوش بلیت. گیدیش دونوش بلیت میشه چی؟ میشه بلیت رفت و برگشت. مثال بعدی: گل از فعل گلمک به معنای خندیدن هستش، به اضافه پسوند اوش میشه گلوش، به معنای خنده و یا نحوه خندیدن هستش. مثال میزنم: کزن گلوشو چوک تاتلو. کزن گلوشو چوک تاتلو یعنی خنده اون دختر خیلی شیرین است. گلوشو خنده اش خیلی شیرین است. خب باکش، باک به اضافه اش. ببینید صدای کلفت آ رو داریم و بنابر اون هم پسوند اش رو آوردیم. اگر صدای آ و یا ا رو داشته باشیم پسوند اش میاریم. خب باکماک یعنی نگاه کردن. باک به اضافه اش میشه باکش، به معنای نگاه.
bakışını değiştirmen lazım. Yani چی؟ یعنی باید نگاهت رو عوض کنی. باید نحوه نگاه کردنت رو عوض کنی. علاوه بر این که معنی اسم میده، به معنای نحوه انجام اون فعل هم هست. مثلا گلوش به معنای نحوه خندیدن هم هست. باکش به معنای نحوه نگاه کردن هم هست. چه نگاه کردن از لحاظ فیزیکی، چه از لحاظ معنوی، که یعنی مثلا دیدت رو عوض کنی تو این جمله‌ای که مثال زدم. اوکی. خب بریم سراغ مثال بعدی. گیریش. گیرمک به معنای وارد شدن هستش. گیریش یعنی ورود، داخل شدن، ورود و یا نحوه داخل شدن، نحوه وارد شدن. گیدیش کپوسه آرکادا. گیدیش کپوسه آرکادا یعنی چی؟ یعنی در ورودی در قسمت پشت. چکش. چکمک به معنای خارج شدنه. چکش یعنی خروج. چکش سه طرفتا. چکش سا طرفتا. در خروجی و یا قسمت خروج در سمت راست است. سا طرفتا. در سمت راست است. اوکی. گیریش چکش هم یعنی ورود و خروج. اینو ممکنه بشنوید، ممکنه توی گمرک بشنوید. مثلا مهر خروج میزنن، مهر ورود میزنن. اونجا چی میگن؟ چکش دامگاسه. گیریش دامگاسه. به معنای مهر ورود و خروج هستش. مثال بعد. توتماک یعنی گرفتن. توتوش یعنی نحوه گرفتن. یه چیزی رو تو دستت بگیری. مثلا این لیوان من ممکنه اینجوری بگیرم. این میشه یک توتوش. یه مدل توتوش. ممکنه اینجوری بگیرم. این میشه یه مدل دیگه یه توتوش. نحوه گرفتن چیزی، نحوه به دست گرفتن چیزی. چانتانو توتوشون یانلش. چانتانو توتوشون یانلش یعنی نحوه که کیف رو در دستت گرفتی اشتباهه. مثلا یه نفر کیفش رو چمیدونه اینجوری گرفته باشه یا حالا هر چیزی قشنگ دستش نگرفته باشه. تو صنعت مدلینگ که همچین جمله‌ای رو ممکنه بشنوی. چانتانو توتوشون یانلش. داورانماک یعنی رفتار کردن. داوران به اضافه اش میشه داورانش به معنای رفتار. مثال بو طرز داورانش دورو دیل. بو طرز داورانش دورو دیل یعنی این طرز رفتار درست نیست. دورو یعنی درست. مثال بعدی یورویش. اوکی. اینجا ببینید دوستان، پسوند اوش رو با یک حرف یه آوردم کنارش. چرا؟ چون فعل یورو به معنای راه برو، فعل امر یورومک به معنای راه رفتن، اینجا به حرف صدادار ختم میشه. دو تا حرف صدادار کنار هم نمیان. بنابراین چیکار میکنیم؟ یا دوتاشون یکی میشن و یا اینکه بینشون یک حرف صداداری میاد که معمولاً از نه و یا یه استفاده میکنن. اینجا از حرف یه استفاده شده، میشه یورویش. یورویش به معنای مدل راه رفتن و یا به معنای پیاده روی خود راه رفتن. مثلا میگیم صبح یورویش یافتم. یعنی چی؟ صبح پیاده روی کردم. مثلا میگن یورویشی گوزل، راه رفتنش قشنگه. خب مثال بعدی اتوروش. اتورماک یعنی نشستن. اتور یعنی بشین. اتوروش میشه مدل نشستن. او تو روش. اتوروشونو بیانمدم. اتوروشونو بیانمدم. از مدل نشستنش خوشم نیومد، نپسندیدم. بیانمک
به معنای چیه؟ پسندیدن. خب مثال بعدی، آلماک به معنای گرفتن، خریدن، ستاندن. به اضافه اش میشه آلش، یعنی گرفتن، خریدن. ورمک یعنی دادن، وریش میشه دادن. آلش وریش میشه خرید. زیاد شنیدید احتمالاً. آلشوریش یاپمام لازم، یعنی باید خرید بکنم. مثلا میگن آلشوریش مرکزه، مرکز خرید. اینو حتما شنیدید. خب دوستان، تعداد مثالایی که زدم همینقدر بود، چیز دیگه یادم نیومد، ولی خب بیشتر کلماتی که پسوند اش میگیرن و تبدیل به اسم میشن همینقدر هستش. اگر باز هم جای دیگه دیدید بنویسید زیر کامنت ها، من کامنتتون رو میذارم بالا، پین میکنم که بقیه دوستان هم ببینن. اگر نظری داشتید، چیزی رو جا انداختم، حتما بنویسید تو کامنت ها. هر اشکالی هم داشتید بپرسید. برای اینکه ویدیوها رو از اول ببینید، دوستایی که تازه اومدن، برید توی کانال، روی اسم کانال کلیک بکنید، برید توی کانال بخش پلیلیست رو بزنید و آموزش ترکیه استانبولی رو که با حروف فارسی نوشتم رو کلیک کنید و کل ویدیوها رو اونجا ببینید. خب دوستان، موفق باشید. ممنون که لایک میکنید. لایک یادتون نره.